ببینید حالا اون نرخ ارز رو ببینید از منابعی هم استفاده میکنیم که در اختیار همه است دیگه. ما میخواییم اون مطالب تحلیلی رو روی میز خودمون بچینیم تا بتونیم به یک تحلیل و یک تبیین کامل و جامعی دست پیدا کنیم. نرخ ارز عبارت از مقداری از واحد پولی ملی که برای به دست آوردن واحد پول کشور دیگه شما باید بپردازی دیگه، که به پولهای خارجی ارز گفته میشه. شما باید چقدر پول بدی ارز کشور دیگه، پول کشور دیگه رو بخری، اینا مشخصه. خب یه قاعده ای وجود داره، میگن که قاعده قیمت های یکسان، قیمت یک کالای خارجی در داخل کشور وابسته است به قیمت اون کالا در مبدأ و همچنین نرخ ارز اون کشور. مثلا شما الان این وسیله، مثلا این کامپیوتر لپتاپ رو که دارید میبینید، خب این در ایران تولید نشده دیگه، قیمت اون تو اون کشور چقدر بوده که تولید شده، بعد حالا نرخ ارزی که ما باید بدیم این رو بخریم چقدره، این قیمت این رو برای ما، قیمت تمام شدهش حدودن برای ما مشخص میکنه. حالا اون بحث گمرکیش و مواردی از این دستش رو هم شما در نظر بگیرید، اون یه درصدیه که به این اضافه میشه، اما اصل قیمت، قیمت تمام شده تو اون کشور تولید کننده این و حالا نرخ ارزه. خب طبق این قاعده اگر هزینه های چنین جنبی مبادله ترانزکشن کاست ناچیز باشه، قیمت یک کالا در همه جا با توجه به قیمت ارز یکسان خواهد بود و در شرایط ایدئال قدرت خرید یک ارز در داخل و خارج یکسانه. یعنی شما میگید که ما یک شرایط ایدئالی رو در نظر میگیریم، این قدرت خرید یک ارز در داخل و خارج یکسانه، که خب معمولا این نیست دیگه. یعنی ما طبیعتا عوامل دیگه ای میاد اینجا دخیل میشه، که حالا اینجا موضوع برابری قدرت خرید مطرحه، که اگر قاعده قیمت یکسان رو به مجموعی از کالاها یا سبد مصرفی جامعه تعمیم بدین، به قاعده برابری قدرت خرید میرسیم، که خود همین برابری قدرت خرید هم انتقاداتی نسبتش وارده ها. اما حالا میخوایم خود این قاعده رو یه مقدار در موردش توجه بکنیم. اینا اون فرمول هایی که باهاش نرخ ارز رو در میارن. میگه با فرض برابری قدرت خرید در مورد همه کالاها و امکان تهیه تمامی اونها از دیگر کشورهای جهان، رابطه نرخ ارز رو میتونیم اینطوری بنویسیم که بگیم نرخ ارز چیه؟ میگه قیمت سبد کالاهای داخلی تقسیم بر قیمت سبد کالای خارجی. و در واقع حالا مثلا فرض بکنید که ما الان نرخ ارزمون رو، مثلا فرض بکنید که یه سبدی از کالاها در نظر بگید، مثلا این موبایل، این لپتاپ و الی آخر، میشه یه سبد توی کشور دیگه. بعد مثلا اون تولیداتی هم که ما داریم میشه یه سبد. اون تولیدات اون کشور خارجی تقسیم بر تولیداتی که ما در داخل داریم نرخ ارز رو ما میده. میگه نرخ ارز اینجوری محاسبه میشه. این مبتنی بر قاعده برابری قدرت خریده، به این معنی که درصد تغییرات نرخ ارز برابر با تفاضل تغییرات تورم داخلی و خارجی. میگه تورم داخلی چقدره، تورم خارجی چقدر. تورم یعنی چی؟ افزایش قیمت ها. افزایش قیمت ها برای کالای داخلی چقدره، افزایش قیمت ها برای کالای خارجی چقدره. حالا فرق بین تورم داخلی و خارجی که در بیاریم میشه درصد تغییرات نرخ ارز. اگر نرخ تورم در داخل و خارج یکسان باشه، نرخ ارز هم بدون تغییره. یعنی تو داخل کالاها گرون نشه، تو خارج هم کالاها گرون یا ارزون نشه، نرخ ارز بدون تغییر میمونه. اما اگر تورم داخلی بیشتر از تورم خارجی بشه، یعنی کالاها تو داخل بیشتر گرون بشه، در نتیجه نرخ ارز هم چیه؟ انتظار میریم که بالا بره. در واقع اون قاعده رو شما اینجا کمیشه ما گفتیم، تورم یعنی کاهش ارزش پول ملی یا افزایش نرخ ارز. وقتی که ما تورم داریم یعنی ارزش پول ملی ما کم شده، یعنی نرخ ارز افزایش پیدا کرده. اینجا کاملا داره قاعده رو متوجه میشید. و همچنین اگر نرخ تورم داخلی کمتر از تورم خارجی بشه، یعنی ما بتونیم قیمت کالا و خدمات رو در داخل کاهش بدیم، چی میشه؟ نرخ ارز کاهش پیدا میکنه. یعنی اون پولی که شما باید از پول خودتون تا پول اون کشور رو به دست بیارید، این نرخ کمتر میشه. حالا بحث بازار ارز خارجی مطرحه، که ارز خارجی مثل پول ملی، که حالا این نگاه کالایی به پول ملی که انتقاداتی که بهش وارده سر جای خودش، که پول نباید کالا باشه، اما خب حالا این نگاه وجود داره در اقتصاد که میگه پول ملی کالا محسوب میشه، مثل ارز خارجی همانند پول ملی کالا محسوب میشه و داره بازاره مانند سایر کالاها که طرف عرضه و تقاضا داره. همون نگاهی که ما بهش انتقاد داریم دیگه، میگیم که آقا این بازار
به این شکل مرسوم آفاتی رو داره که میتونه نرخ ارز رو دوچار و دستخوش نوسان و اون شرایط سندروم ارز رو بیقرار بکنه. خب بازار ارز خارجی عبارت است از چارچوب سازمان یافته و معینی که در اون افراد، مؤسسات و بانک‌ها به کار خرید و فروش پول‌های خارجی ارز اشتغال دارند. وظیفه اصلی بازار ارز خارجی عبارت است از انتقال وجوه یا قدرت خرید از یک کشور به یک کشور دیگه. وظیفه دیگه بازار ارز تامین اعتبار، این هم مانند کالا مستلزم انتقال از فروشنده به خریداره. پس شما وقتی بازار ارز داری، یه چارچوب سازمان یافته توی فضای بازاریه که حالا هم افراد، هم مؤسسات و هم بانک‌ها چیکار می‌کنن؟ پول‌های خارجی رو یا ارز رو توش می‌خرن و می‌فروشند. که حالا نمونه دیگه برخط تو شبان روزیش میشه فارکس دیگه. وظیفه اصلی بازار ارز خارجی عبارت است از انتقال وجوه، یعنی این منابع رو جابجا بکنه، یا قدرت خرید اونها از یک کشور به یک کشور دیگه. و از سوی دیگه هم تامین اعتبار که حالا باید یه فروشنده باشه، یه خریداری باشه که اون اعتبار رو تامین میکنه. به طور کلی 4 نوع معامله تو بازارهای ارزی انجام میشه. معاملات زمان حال، همین الان خرید و فروش میشه که همه بیشتر اینو میدونن بهش مسلطن. معاملات سلف، یعنی شما میایید چیکار میکنید، جلو جلو میخرید، و معاملات سواپ و بحث آربیتراژ که از تفاوت نرخ ها شما استفاده میکنید. سواپ هم که از یک جای به یک جای دیگه انتقال پیدا میکنه. و نکته بعد بحث عرضه که همانند هر کالای دیگه عرضه با قیمت اون رابطه مستقیم داره. شما هر چقدر بیشتر ارز رو عرضه کنید قیمتش کمتر میشه. موضوع انواع نرخ عرضه، نرخ عرض حقیقی که عبارت است از نسبت قیمت‌های خارجی به قیمت‌های داخلی بر حسب یک پول. این شما می قیمت‌های خارجی چقدره تقسیم کنید به قیمت‌های داخلی بر حسب یک پول، یعنی یا با دلار می‌سنجید یا با ریال می‌سنجید، این میشه نرخ عرض حقیقی. نرخ عرض مؤثر اسمی که نرخ عرض مؤثر اسمی ارزش پول یک کشور رو بر حسب یک میانگین وزنی از پول سایر کشورها اندازه‌گیری می‌کنه که در اون وزن و این وزن‌ها انعکاس دهنده سهم هر کشور در تجارت بین‌المللی این کشور میباشد. مثلا الان ایران با چه کشورهایی در تعامل در تجارت؟ حالا شما بیاید بگید آقا نرخ ارز مؤثر اسمی رو ما میخواییم به دست بیاریم، ارزش پول این کشور رو بر حسب یک میانگین وزنی از پول سایر کشورهایی که در تعامل اینو میان محاسبه میکنن و میسنجن، به همین دلیل به اون نرخ ارز با وزن تجاری هم میگن. و نرخ ارز مؤثر حقیقی هم داریم که نرخ ارز مؤثر حقیقی از تقسیم یک میانگین وزنی از قیمت سبد کالایی در کشور طرف تجاری به حسب پول داخلی نسبت به قیمت اون در کشور به دست میاد. یعنی شما میگی که من میخوام یک نرخ ارز مؤثر حقیقی به دست بیارم، یک میانگین وزنی از قیمت سبد کالایی تو کشورهای طرف تجاری بر حسب پول داخلی نسبت به قیمت اون در کشور به دست میاد. یعنی شما میگی این سبد کالایی رو ما در میاریم، بعد میایم میبینیم که حالا تو اون کشور طرف تجاری ما اون سبد کالایی به حسب پول داخلیشون نسبت به قیمت اون در کشور ما این به چه شکلی تعیین میشه. این هم نرخ ارز مؤثر حقیقی که در واقع تورم رو میاد حذف میکنه، سعی میکنه که تورم رو از نرخ ارز حذف بکنه. توی تعیین نرخ ارز، توی مدل های اولیه نرخ ارز بر مبنای نظریه برابری قدرت خرید که توضیح دادم تعیین میشد و تنها عامل اینجا عاملی که باعث میشد نوسانات نرخ ارز رخ بده نرخ ارز اسمی بحث قیمت کالاها بود. این قیمت ها بالا پایین میشد، این تاثیر میذاشت. اما اون چیزی که بدیهی اینه که عوامل گوناگونی بر نرخ ارز تاثیر میذارن، فقط نوسانات نرخ ارز اسمی رو قیمت ها باعث نمیشن، تورم باعث نمیشه. یکی بحث تراز پرداخت هاست که حالا بهش میاد و میپردازیم. هر گونه تغییر و تحول در تراز و پرداخت ها تأثیر مستقیم روی نرخ ارز میگذاره. حالا تراز و پرداخت ها چی باید بهش بپردازیم؟ دارندگان ارز کشوری که تراز و پرداخت هاش رو به کاهشه اون رو میفروشند و ارز معتبر دیگری رو خریداری میکنن. بنابراین عرضه این ارز در بازار زیاد میشه و نرخ اون نسبت به ارزهای دیگه
کاهش پیدا میکنه. یعنی شما هر موقع تراز پرداختات کم شد، برای اینکه در واقع بری، حالا این دلایلی داره دیگه، مثلا اینکه شما فرض کن داری از یک کشوری بیشتر وارد میکنی و حالا مجبوری که به واسطه این افزایش واردات تراز پرداختات چی بشه؟ منفی بشه. حالا تراز پرداختات که منفی شده چه اتفاقی میفته در نسبت به اون کشور؟ عرض شما بیشتر عرضه میشه، عرض شما بیشتر توی بازار میاد تا بتونه اون عرض مورد نیاز اون کشوری که شما ازش بیشتر وارد کردی رو تامین بکنه، تا شما بتونی چیکار بکنی؟ پول اون کالاها و اون واردات شما خودتون رو پوشش بدید. این باعث میشه عرضه از کشور خودتون بیشتر بشه تا بتونه عرض اون کشور رو از بازار خریداری بکنه، تا بتونه در نهایت اون وارداتی که صورت دادی رو جبران بکنه. این عرضه ارز از طرف شما و پول ملی شما وقتی بیشتر میشه توی بازار در نسبت با ارز اون کشور، باعث میشه که ارزش ارز کشور شما در نسبت با اون افت پیدا بکنه و این در واقع اتفاقی که اینجا توضیح داده. موضوع استقراض خارجی هم باز یکی دیگه از عواملی که حالا خوشبختانه با دلیل تحریم ها توی کشور اون این موضوع خیلی مؤثر نیست. هر اندازه کشوری بیشتر مقروض باشد، نیازش به ارز خارجی برای پرداخت اصل و بهره بدهی بیشتره، بنابراین فشاری که روی ذخایر ارزی اون کشور وارد میشه روی نرخ ارز اون کشور منتقل شده و اون رو ضعیف میکنه. وضعیتی که همیشه میگن که ایالات متحده ممکنه روز بهش دوچار بشه و خب استقراض خارجی زیادی که میکنه. انتظارات برای آینده باز مؤثر روی نرخ ارز، که ممکنه نرخ ارزها بر اثر پیشبینی نسبت به آینده تغییر کنه. با وجود انتظار نرخ ارز قوی در آینده، صادرات به اون کالا به تأخیر خواهد افتاد تا زمانی که نرخ ارز کاملا قوی بشه و در هنگام تبدیل اون به پول کشور خودی با نرخ بهتری اتفاق بیفته. یعنی شما انتظار دارید مثلا دلار یا هر ارز دیگه که میخواید به دست بیارید تقویت بشه، صادراتتون رو به تعویق میندازید تا اون تقویت صورت بگیره، شما بتونید اون ارز رو به این شکل به دست بیارید. حالا به هر حال اینا مواردیه که تأثیر میگذاره روی نرخ ارز. تورم هم که بهش پرداختیم، در صورت برابری نرخ تورم در هر دو کشور باید به شاخصهای قیمتهای خرده فروشی و عمده فروشی توجه کرد تا وضعیت هر کشور مشخص بشه، و سیاستهای اقتصادی، سیاستهایی که بر نرخ ارز اثر میگذارن، مثل بحث ارزهای پول، سیاست‌های مناسب مالی، خصوصیات دیپلماسی خارجی، فعالیت‌های نظامی، سرمایه‌گذاری در مقایسه با میزان نقدینگی، که الان یک نمونه‌اش رو من در مورد هوش مصنوعی توضیح دادم دیگه. شما اگر به این سمت برید، اینا طبیعتاً می‌تونه به سیاست اقتصادی آرام آرام روی نرخ ارز هم اثر خودش رو بگذاره. خب حالا من دیگه این رو ادامه نمیدم، روی تراز پرداخت امروزی مقدار تمرکز میکنیم و یک مثال در مورد فضای اقتصاد ایران میزنیم و بحث رو جمع میکنیم، چون من نمیخوام خیلی هم خسته کننده بشه، در همین حد کافیه، چون مباحث اقتصادی یه مقدار اون جنبه خسته کنندگیش میتونه شما رو اذیت بکنه.